اعوذ بالله من الشیطان اللعین الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. عزیزان محترم، روز میخوایم یک اخلاقی مطلب که بسیار زیاد در منی سوسایتیز و منی معاشره یا معاشره ها رایج است. هر دوم آدم امکان دارد از این مرض اخلاقی مبتلا شونه و از لحاظ کمال انسان که برایش یک کلان رکاوٹ است دزی نیل که انسان را دزو کمال بیرسه یا صراط مستقیم بیرسه. او است آتش انتقام منی وجود انسان. علتهای آتش انتقام را اگر ما شما بفهمیم و توجه کنیم، امکان چی است که انسان اگر مراقبت کنه از خود مراقبت کنه یا مراقبه همون که علمای اخلاق گفته او را رعایت کنه، در نظر از من میتونه که این مرض اخلاقی خود را نجات که بیده. لذا عوامل آتش انتقام که بینه انسان پیدا میشه و کاس شی، کازش شی یا ریزن شی، او را امروز میخوایم در خدمت شما مختصر بیان کنم. یک انسانهای تنگ نظر، انسانهایی که تنگ نظر است، انسانهایی که نمیخواه بعضی از افرادها ترقی کنه، بعضی از افرادها پیش بره، اینها همیشه منیش آتش انتقام موجود است. در منی سوسایتی خو انسان میگرنه، چون که در مختلف مرضهای دیگه انسان مبتلا هست. منی انسان یک تنگ نظری، یک تعصب را ایجاد مونه. ما قبلا هم در خدمت شما زن گفتم که یک گناه که یک گناه دیگه ما بین خو ربط داره. از خاطر یک گناه دیگه من انسان پیدا میشه، از خاطر از یک گناه و یک مشکلات دیگه اخلاقی من انسان پیدا میشه. لذا تنگ نظری ایرم انشالله گوگه دوامل چی میخوایم بگم برای شما. لیکن سبب ازی که انسان در آتش انتقام مبتلا میشه او همی یک تنگ نظری است. یک دو کوتاه فکر است. انسانهای کوتاه فکر، البته باز میگم که تعریف کوتاه فکر چیه، اینها از خود یک مباحث های داره که جداگانه باید بیس شونه. دوم کسی که کوتاه فکر است بسیار ریزه، واقعا فکرش ریزه، فکرش بسیار محدود است. این انسانها که دیگه کس که برخورد مونه بجایی که اونها را پوش کنه پیش ببره، اونها را دمزو جایی شکسته میل یا رکاوٹ های ایجاد مونه و مختلف طریقه ها انتقام کسته میگره. ای دو سه که بسیار ضروریه ویه که حسد. انسان حاسد یکو کس نمیخواه که ترقی کنه، از ترقی انسان ها جلس میشه و از ترقی انسان ها منیش یک حسد پیدا میشه. لذا انسان های حسد چون که محسود را نمیخواه ترقیشی و از ترقیشی بسیار ناراحت است، کوشش مونه که از او انتقام بگیره دیگونه مونه. البته انتقام از خود مختلف اقسام ها داره که ورم در خدمت شما بیان مونم. ای سه. چهارم انسانی کینه‌توز، انسانی که نسبت به یک شخص کینه داشته باشه، دشمنی داشته باشه، عداوت داشته باشه. کینه استورم ده او از خود خلایده بیس است. لیکن انسانی که منیش آتش کینه است و حتما آتش انتقام ما بینشی است. در دل انسان آتش انتقام را ای چیزها می 4 دانه 5 دانه که گفتم زیاد مونه. انتقام که میگره مختلف طریقه است. یک دفعه است انتقام در حد اعلای خو میرسه، مکشه انسان ها را، یک انسان دیگه انسان را قتل مونه، قاتل میشه انسان. قصه حابیل و قابیل را خود شما خبر هستین. و امیتر دازو که کم شدت تر شی شاید خالی تنشن بیده، استرس بیده شیره و پریشان کنه منفر را. ممکنه که بعض اوقات انتقام دمنی یک گروه مثلا 2-3 نفر بوده، 4 نفر بوده، 5 نفر بوده، 10 نفر بوده، منیزنا اختلافات پیدا شده و کینه ایجاد شده، حسد ایجاد شده، هزار چیز علی منیزنا اختلافات پیدا شده. آل یک نفر که یک نفر دیگه دشمنی گرفته، کینه گرفته، ممکنه در کارهای خیر که است و انتقام خورم پراس دیل خور که است بر کنه. اطلاع نداشیره از این کارهای خیر جمعی کوشش نه کارهای خیر انجام بیده. او کارهای خیر در حقیقت از خاطری از شخص در انجام میده، از اون شخصی که کینه داره، یعنی انتقام میگیره. یگو نم اطلاع میده شیره با خبر نکنه، یعنی تو کوم کارهای خوب در انجام میدی، مو کارهای اجتماعی در انجام میدی، مو فلان کارار که است انجام میدی، تو در بخور، تو اذیت چو. لذا زنی من همیشه دیاد چون باشه هر گناه را که انسان انجام میده هم خود اذیت میده، هم دیگر که است اذیت میده. حاسد کسی که حسد مونه هم خودی ده آتش حسد در مخره، هم او محسود بیچاره هم از تنشن میده و اذیت میده. لذا خدا نجات میده از این بیماری های اخلاقی
و بیماریهای نفس که مو پروردگار عالم دعا مونی که مو شما را خدا بچاو کنه. در مقابل انتقام، یعنی اگر ما بفهم انتقام را صحیح معنی، در مقابل انتقام عفو درگذر است. انسان ها اگر در عفو درگذر منیش مادهش پیدا شد، امو خصوصیتی پیدا شد، بس بفهم که اونجی انسان آتش انتقام آبانشی نیست. لیکن افسوس که انسان های کینه‌توز کینه را در دل خود جمع مونه و یک زمانی میرسه که ای مثل یک بم ولی یک دمن دل چی که است جمع میشه و دماکه مونه و وقتی دماکه کت اون نفر را که میخواد انتقام بگیره بسیار زیاد او را مورد اذیت و آزار که است قرار که است میده. لذا اگر مو بای رای حل چیره توخ کنی که رای حل ازی که انتقام که است مو از این مرض خود را نجات بدی، از خود یک رای ها هم علمای اخلاق بیان کرده که ما در خدمت شما دو دونه مختصر بیان مونم. رای حل ای است زنی من که انسان از فکر تفکر استفاده کنه، زیاد فکر کنه، زیاد تفکر کنه که عفو درگذر چی برکات دنیوی و اخروی دمونی داره. یعنی انسان که از عفو درگذر که استفاده کنه. واقعا عفو درگذر دمونی روایات بسیار زیاد که تاکید شده برشی انسان عفو کنه، انسان درگذر کنه. انسان در مقابل بعض افرادها که چی بدی کده، احسان چیره، انسان فراموشی کده، کمزرفی کده، اونها را باید ببخشه. در دل خو کینه نگره نسبت بیزنه. اگر این کار کرد یک خو از آتش انتقام این نجات پیدا مونه. دویم دیگه یک آرامش، یک سکون منی وجود انسان که است پیدا میشه و انسان بزرگ میشه واقعا در نزد خلق، در نزد خالق، در نزد انسان ها، در نزد پروردگار عالم انسان بزرگ و با عظمت است که انسانی که از عفو درگذر که است استفاده مونه و فردی که کچی ظلم کده از او بجای که انتقام بگیره از او مقامات که تو را ابو بخشیدم. دویم نه علتی که میتونی مو از آتش انتقام خود نجات بدی او یکی امی عوامل که در طرفش گفتم، امی اخلاقی مسائل ها را که گفتم اینها را طرفش توجه بده، اخلاقی بیماری ها را طرفش توجه بده، اینها را برای علاج توجه بده، برای هر کدام شی. اگر در حسد مبتلا هست خب ریز باید طرف ایزی اخلاقی مسائل توجه بده. اگر در کینه مبتلا هست، اگر تنگ نظر است، اگر کوتاه فکر است، اینها را طرف شیزانی من توجه بده و خود به خود آتش انتقام از مابین انسان ختم میشه. به هر حال حسد از خود یک علاج داره، کینه از خود یک علاج داره و دیگه صفات رذیله هر کدام از خود یک علاج داره، تنگ نظری از خود یک علاج داره که در وقت چی باید طرف ایزی چیزا مو باید توجه کنی. پروردگار عالم دسته های از مو شما را بگیره که مو شما طرف رای راست بری، در طرف صراط مستقیم بری. مو از افرادهایی که کد از مو ظلم کده یا یگو نمنشی ناراض است، غلط فهمی پیدا شده، لاشعور طور پر بعض اوقات مو انتظنا انتقام نگری، ناآگاهانه که استمو از انتقام نگری که اونها را اگر خلق خدا را اگر اذیت دادی بفهم پروردگار اذیت دادی و خداوند متعال دسته های از مورد دیگه دعا مونم که بگیره. و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.